انواع پاستا ساندویچ بفرمایید. آقا خانم بفرمایید. برگرم و زغالی خیلی خوشمزه است. بفرمایید. همش میشه. بفرمایید. 10 نفر خودمون جواب بفرمایید. قرص داریم ساندویچ هم داریم. دل کباب قرصی ساندویچ بفرمایید. ساندویچ محموده پوپول مشکی. مرسی. اصل نامشه آقا خانم برید.
ساندویچی یک کباب خوشمزه والی اینشام دیگه شام یک کباب والی خوشمزه مرسی ممنون. خواهش می‌کنم. سلام خسته نباشی. مرسی. باز است. بعد نظرت بود خدا خیلی دیدن ما می‌خواستم بفرستم تا درجی دوباره بریم بریم اونجا بگیریم مرسی ممنون. متشکرم.
رو هم داره. نه گرمه چرا میگی بس؟ اصلا این که تو من فامیلمون چجوری بگم 5 بیان گرمه دیگه اوکش بود. یادی سم ساندویچ هم پرده بفرم 8 دیگه دارن سم تومن 10 دیگه این از این دوشش این عوضه مردم چه کلو بکنه دست در نکن دست در نکن نه